صدیر سیرفی میگه همراه مفضل و ابو بصیر بر امام صادق علیه السلام وارد شدیم، دیدیم امام صادق علیه السلام روی خاک نشسته، فرأیناه جالسا علی التراب و هو یبکی بکاء الواله الثکلی ذات الکبد الحرا، مثل مادر جگر سوخته از داغ فرزند امام صادق علیه السلام ناله میزند، آثار غم و اندوه در چهره مبارک نمایان، چشمها مملو از اشک. گوش دادیم دیدیم در فراق امام زمان این گونه ناله میزند: سیدی غیبتک نفت رقادی، آقای من غیبت تو خواب رو از چشمان من ربوده است، و ضیقت علی مهادی، آرامگاهم رو بر من تنگ کرده است، و ابتزت منی راحت فؤادی، آرامش دلم رو از من گرفته است. سیدی غیبتک اوصلت مصابی به فجائع الابد، غیبت تو مصیبت‌های من امام صادق را ابدی کرده است. امام صادق قبل از تولد امام زمان این گونه در فراق او ناله میزند. میگه رفتیم جلو ازش پرسیدیم آقا جان چه اتفاقی افتاده؟ فظفر الصادق زفرة، ناله ای زد امام صادق علیه السلام که دلم دور است احوالش ندونم، کسی خواهم که پیغامش رسونم، خداوندا ز مرگم مهلتی ده که دیداری به دیدارش رسونم.